دلدار. من نرگس شارونم، من سوسن وادیهایم. دلداده. همچون سوسنی در میان خارها، همچنان است دلدار من در میان دختران. دلدار. همچون درخت سیبی در میان درختان جنگل، همچنان است دلداده من در میان مردان جوان. از نشستن در سایه‌اش لذت میبرم و میوه‌اش به کامم شیرین است. او مرا به میخانه در آورده و عشق است پرچم او بر فرازم. مرا به گرده های کشمش نیرو بخشید و به سیب ها تازه سازید، زیرا که من بیمار عشقم. دست چپش زیر سر من است و به دست راستش در آغوشم کشیده. ای دختران اورشلیم، شما را به غزال‌ها و آهوان صحرا قسم که عشق را تا سیر نگشته زحمت مرسانید و باز مدارید. آواز دلدادم را می شنوم. ها، او می آید جستان بر فراز کوها و خیزان بر فراز تپه ها. دلداده من همچون غزال است و مانند بچه آهو. هان، او در پس دیوار ما ایستاده است، از پنجره ها می نگرد، از میان شبکه ها نگاه می کند. دلداده من ندا در داد مرا گوید: ای نازنینم، ای دل ربای من، برخیز و با من بیا. زیرا هان، زمستان در گذشته و موسم باران به سر آمده و رخت بربسته است، زمین گلشن گشته، زمان نغمه سرایی فرا رسیده و آواز فاخته در ولایت ما شنیده می شود. درخت انجیر نخستین میوه های خود را در آورده و موها شکوفه کرده، عطرافشان شده است. ای نازنینم، ای دل ربای من، برخیز و با من بیا. دلداده. ای کبوتر من که در شکاف های صخره و جای های مخفی تخت سنگ هایی، چهره خود را بر من بنما و آوازت را به من بشنوان، زیرا که آوازت شیرین است و چهرهت دلربا. شغالان را برای ما بگیرید، شغالان کوچک را که تاکستان ها را خراب می کنند، تاکستان های ما را که شکوفه آورده است. دلدار. دلداده ام از آن من است و من از آن اویم. او در میان سوسن ها می چرد. ای دلداده من، پیش از آن که نسیم روز وزیدن گیرد و سایه ها دامن برکشد، بازگرد و همچون غزال و بچه آهو بر کوههای پر صخره